راسته صرافیاست، همون دقیقا نزدیک پاساژ پلاسکو هستش. بعد حالا اومدم یه کاری دارم با صرافی انجام بدم، یه ویدیو میگم شما صرافی ها رو ببینید. اونجا میبینید سفارت ترکیه هست. من به همون بله، قیمت دلار آمریکا، پوند انگلیس، کامل همه چی تکمیل. رفت دوباره تو حاشیه. همه سال همه نه دولتی هم دیگه